به نام خداوند رنگین کمان، خداوند بخشنده مهربان، خداوند زیبایی و عطر و رنگ، خداوند پروانه های قشنگ. درود میفرستم خدمت تک تک شما عزیزان و همراهان. من هیچکی نیستم، اینجام کانال رازه. امیدوارم تو هم هر کجا که هستی در صحت و سلامت باشی. اینه که گفتم من هیچکی نیستم به خاطر اینکه بعضی موقعا به این فکر میکنم که واقعا هیچکی و هیچی نیستم. من اینجا شاید توی دنیای واقعی یک شخصیتی داشته باشم، یک حالا متوجه دیگه، ولی اینجا واقعا من فقط یک پیام رسانم، یک راوی هستم و قصه رو میام تعریف میکنم. و اینقدر شما به من لطف دارین که بعضی موقع فکر میکنم کسی شدم و کسی هستم که واقعا هیچی نیستم و یک رفیق ساده هستیم اینجا با هم دیگه صحبت میکنیم. بعضی موقع یکم پیامو طولانی میشه، یکمی به خودم میپردازم، دوستان میان حالا اونه که یکم کمتر مثلا با چنل آشناسان میگن آقا چرا اینقدر طولانی کردی، چرا اصلا به ما چه مربوطه، تو داستان چی بوده چی نبوده، چرا مثلا خود غزل رو بگو. اینا خب شیوهی که من دارم پیش میرم، این سناریو اینجوریه، این داره پیش میاد. من با شما اینقدر راحت هستم که بعضی مطالب رو میگم. به عنوان مثال همین امروز همون روزی بود که اصلا شاید من نباید ویدیو ضبط میکردم، یعنی 1000 تا دلیل عالی، 1000 تا دستاویز داشتم که فراز امروز ول کن دیگه، امروز چی میخوای بری بگید وسط این همه دغدغه، این همه مشکلای فانتزی ها، مشکلای خوشگل، مشکلایی که مثلا خیلی دیگه جمع و جور شده، خیلی قشنگه ولی خب دغدغه است دیگه. وقتی داره ذهن تو، من چند ساعت درگیر این قضیه بودم از صبح و مشکل مثلا یه باگی بود که توی سایت هستش، توی سایت بیزینس خودم و ببین خودم اذیت کردم، خودم با خودم رفتم تو جنگ. اینا رو دارم میگم که خط بکشم رو خودم که منی که حتی میام اینجا صحبت از خیلی از مسائل میکنم دلیل نمیشه که کار درست رو انجام بدم. خیلی از مواقع هوشیار باشیم، ببینیم سخن چیه، نبینیم سخنران کیه، اون اصل مطلب رو بکشیم بیرون. چند ساعت درگیر این قضیه بودم که ول کن، من به فلانی زنگ نمیزنم، اگه زنگ بزنم فلان جور جوابم میده، اگه زنگ بزنم اینو میگه، اگه زنگ بزنم اونجوری میخواد منو بپیچونه، میخواد صحبت از این. ببین 20 تا سناریوی منفی تو کلم چیدم، یک دونه مثلا سناریوی مثبت نبود که مثلا اگه زنگ بزنم میگه باشه کاری نداره. ببین هیچ کدوم از اون 20 تا نشد. اولین سناریو منفی تو کلام این بود که زنگ بزنم مثلا جوابمو نمیده، هی و اون دیگه بدتر حال منو بدتر میکنه، هی چند بار بعد زنگ بزنم. ببین با اولین بوق جوابمو داد، با دومین جمله گفت خب این که مشکلی نیست حل میشه، با سومین قضیه گفت امشب مثلا ساعت 9 شب هم دیگه رو میبینیم، اینو برطرفش میکنم، چرا زودتر به من نگفتی. ببین واموندم که خدایا این همه مثلا ادعام میشه ولی خودم اینجوری تو تله انتظار گیر انداختم خودمو. خدا رو 100,000 بار شکر، خدا رو شکر که هستیم، شما هستید، خدا رو شکر که این، خدا رو 100,000 بار شکر که میتونم اقرارش کنم، بیانش کنم، موچ خودمو بگیرم و میتونم اینو اشتباه رو جبران بکنم و انرژی برگشت، اون حال خوبه اومد و دیدم با خودم داشتم فکر میکنم واقعا یعنی اگر این موضوع حل نمیشد فراسا امروز بعد از ظهر میکروفون رو روشن نمیکردی، باید صادقانه بهت بگم نه باز هم روشنش میکردم، ولی شاید این تجربه رو نداشتم الان بهت بگم و این تجربه برای جفتمون، هم من هم تو، شاید خواست خدا بر این بوده که این اتفاق رو بیام الان با تو مطرحش کنم، شاید به درد تو هم خورده باشه. و چیزی که امروز دستگیرم شد، همین امروز دستگیرم شد و الان با تو بیانش میکنم که با در میون گذاشتنش با تو برای خودم حفظ بشه، برای خودم بمونه، این که دیگه میخوام تلاش کنم دیگران رو همونطوری که هستن بپذیرم، میخوام سعی کنم درباره دیگران کمتر قضاوت کنم و بر اصول عشق و پذیرش تمرکز بیشتری داشته باشم. امیدوارم که تو این زمینه یکم پررنگتر عمل بکنم. به هر جهت ببخشید اگه این مقدمه امروز یکم طولانی بود، ولی
باید با شما مطرحش میکردم. میریم سراغ پیام امروز. من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو رفیق جان این فرصت رو داشته باشی که بتونی تمرکز کنی. اگر تمرکز کردی و آماده ای، ببینیم و بشنویم پیام امروز رو. مرا به رندی و عشق آن فضول عیب کند که اعتراض بر اسرار علم غیب کند. کمال سر محبت ببین نه نقص گناه، که هر که بی هنر افتد نظر به عیب کند. ز عطر حور بهشت آن نفس براید بوی، که خاک میکده ما عبیر جیب کند. چنان زند ره اسلام غمزه ساقی، که اجتناب ز صهبا مگر صهیب کند. کلید گنج سعادت قبول اهل دل است، مباد آن که در این نکته شک و ریب کند. شبان وادی ایمن گهی رسد به مراد، که چند سال به جان خدمت شعیب کند. ز دیده خون بچکاند فسانه حافظ، چو یاد وقت زمان شباب و شیب کند. بریم ما هم سراغ تعبیر و تفسیر این 7 بیتی از لسان و غیب حافظ شیرازی. چیزی که مسلمه این غزل مال سالهای آخر عمر حضرت حافظه. میگه فردی صاحب فضل و کمالات به خاطر عاشقی و رندی حافظ رو تمسخر میکرده تو اون سن و سال، و حافظ میگه که ایراد نداره، اون که داره از من عیب جویی میکنه به خاطر آگاهی نداشتن بر رازهای غیبه، و اگر بخواد نیک بنگره نه گناهه بلکه این محبته. مرا به رندی و عشق آن فضول عیب کنند، که اعتراض بر اسرار علم غیب کنند. میگون آدم فضولی که عیب منو میگه نسبت به راز الهی دانشی نداره و انکار میکنه خیلی از چیزها رو، و منو به رندی و عاشق پیشگی داره مجازات میکنه و داره عیبجویی میکنه و خورده میگیره بر من، و خیلی جواب جالبی میده که کمال سر محبت ببین نه نقص گناه، که هر که بی هنر افتد نظر به عیب کند. میگه اون محبت و اون کمال راستین رو در سرحد کمال نگاه بکن، نه کاسیای حاصل از گناه. میگه با این چیزای کوچیک چی کار داری تو؟ میگه کسی که بی هنر باشه، بی معرفت باشه، بی معرفت به منظور اون خالی بودن از اون عرفان الهی، میگه اون به عیب دیگران میپردازه. و انقدر شیرین و با مضمون بیت و 4 میگه که آدم در عجب و در شگفتی میمونه که چه مثالی رو میزنه و به کار میبره، که میگه چنان زند ره اسلام غمزه ساقی، که اجتناب ز صهبا مگر صهیب کند. میگه که این ناز و کرشمه ساقی، ببین ساقی کسی که حالا اون شرابو میده، میگه که ناز و کرشمه ساقی، ذهنمون نبریم به این که شاید اون ناز و کرشمه یعنی اون ساقی یک زن یا یک دختر زیبا یا یک زیبارو بوده. ناز و کرشمه اون بادی مستی رو داره میگه، اون حالی که بعد از نوشیدن شراب نصیبش میشه، و میاد اینو مختصرش میکنه میگه ناز و کرشمه ساقی چنان راهزن پرهیزکاریه، چنان میاد و
تو رو گرفتار میکنه که اصلا متوجه نمیشی کی گرفتار شدی و کی تونستی مثلا این باده شراب در دستته. و میگه که تنها کسی که شاید بتونه تو اون شرایط در امان بمونه و بتونه بر هوای نفس خودش غلبه کنه صهیبه. صهیب کیه؟ یکی از این اصحاب پیامبر که به پارسایی و تقوا معروف مونده. میگه شاید فقط اون بتونه تو اون شرایط خودشو کنترل کنه. بریم ببینیم واسه امروز من و تو چی داره دیگه. خیلی طولانی نکنیم ویدیو رو، بپردازیم به مسائل امروز خودمون. پیام امروز اینو برات داره رفیق جان که میگه دست به هر کاری زدی و به زور میخوای همه چیزو به دست بیاری. همین که همینجا میگیم به زور، فکر نکن که کار بدی کردی، لجاجت کردی. نه، در توان و درک همه ماها همین بوده که بابت هر چیزی باید بجنگیم و بابت به دست آوردن هر چیزی باید خیلی تلاش کنیم. از قدیم یک سری صحبت ها بوده، با درست و غلط بودنش کار ندارم. مثلا برای ما که خیلی مثلا تو سن کم مثلا من وارد کار شدم، علیرغم رشته که اصلا هیچ ارتباطی به تحصیلات هم نداشت، مثلا شنیده بودم که مثلا میگفتم بخور تا خورده نشی، مثلا باید بجنگی، مثلا نمیدونم حق گرفتنیه دادنی نیست، از این چیزا دیگه. زیاد شما هم شنیدین و دیدین، مثلا تو این فیلم و سریال از این لفظا زیاد میاد. و خب اینا یه سری باورهای بوده که در ذهن ما بوده، ولی پیام میخواد بهت بگه که آقا اینو بذار کنار، این باوری که داری بخور تا خورده نشی، چه میدونم حق گرفتنیه، اینا بره کنار. میگه باید توی راه خدا قدم برداریم. صحبت مذهبی نیست. دوستانی که یه مدتی از چنل رو دنبال میکنن این موضوع رو میدونن. این که میگیم با خدا باش، در راه خدا باش، یعنی اینکه به هوش باش، متصل باش. به هوش بودن پس انداز نداره. همین امروز اول ویدیو من خودم اقرار کردم آقا چند ساعت درگیر بودم با خودم، علیرغم شاید یک آگاهی نسبی هم داشتم ولی نتونستم ازش درست استفاده کنم. پیام میخواد بهت بگه که مثل امروز این آقا فرازه نباش. همیشه سعی کن بتونی وصل باشی. همون لحظه‌ای که حتی فکر میکنی که همه چی خرابه، از یه بار دیگه به قضیه نگاه کن. اینجوریه که شما میتونی در مسیر موفقیت قرار بگیری. حال خوب پسنداز نداره. مثل یک اتاقی که ممکنه سالیان سال بخاری درش روشن باشه، فضا گرم باشه، ولی بعد از اینکه بری پنجره باز کنی چند دقیقه بعد هوا سرد میشه. هوای گرم پسنداز کردن نداره. این موضوع هم همینه. میگه هر چقدر زور زدی، هر چقدر تلاش کردی، میگه آره خوبه، ولی اونو یه گوشه بذار، یکم هم بیا جنبه دیگه قضیه رو نگاه کن، یکمی هم سعی کن وصل باشی. میگه کلید رمز و پیروزیت اینه که دل به خدا ببندی و اعتقاد داشته باشی به حضورش. پس بهش توکل کن و با این توکل کردنه که روح روانت آرامش پیدا میکنه و به واسطه این آرامشه که میتونی آهسته و پیوسته به جلو پیش بری. در ادامه پیام میگه که اگر بعضی از اطرافیانت، نزدیکانت ازت انتقاد میکنن، چه میدونم شماتتت میکنن، به رفتارشون اعتراض نکن. جواب صحبتشونو نده. چقدر خوبه که خیلی سخته، مگه میشه؟ ولی میگه چقدر خوبه که بتونیم صبوری کنیم، شکیبایی کنیم و اینو بگم و دیگه پیامو کوتاه کنم. خیلی از آدم‌های موفق دور و برت، هر کسی یک تعریفی از موفقیت داره. خیلی از اونایی که تو فکر می‌کنی موفق هستن و یه سرچی در موردشون بکن، یا خیلی حالا
تو چشم هستن، چه میدونم خیلی معروف هستن تو اینترنت یا اینکه در اطرافیان خودت، ببین از کجا شروع کردن. اینا درس میده. تحقیق در مورد افراد موفق به انسان امید میده، درس میده. اون کسی که برای تو نشان از یک آدم موفق داره رو حتما راجبش یه تحقیق بکن، مطمئن باش به این میرسی که پشت کار داشته، امید داشته و مدت‌های زیادی تلاش کرده و این خودش یک پیامه در این انتها. و اگر بخوام پیامو یک جمع‌بندی کنم، این که میگه انسان وقتی به موفقیت و مراد دل خودش میرسه که توی اون راه زحمت کشیده باشه. تو هم اگه میخوای به سعادت برسی هیچ شک و تردیدی رو به دلت راه نده و بدون که وسواس و تردید عوامل بازدارنده و منفی هستن. چقدر خوبه که بلد باشیم به سرزنش‌های بیخبران توجهی نکنیم تا به اون چه که مطلوب ما هست دست پیدا کنیم. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. یا رب این قافله را لطف ازل بدرقه باد. پوینده باشی و پایدار.